به نام خدا. دوستان سلام، با یه آموزش جذاب دیگه همراه شما هستم. لباس طرح ستاره که مورد پسند همه هست. ببینید این قسمت جلو لباس دکمه میخوره و یقه لباس باز هست. من با 2 کلاف کاموای اوزای بافتم. شما میتونید از کامواهای با کیفیت که مخصوص بچه ها هستن این لباس رو ببافید. اون قسمت کلاه رو من به صورت ساده بافتم. شما میتونید حاشیه کلاه کشباف هم بزنید. میتونید سر آستین و همچنین انتهای شلوار به صورت بسته ببافین. به این شکل من به صورت بسته بافتم، یا میتونید به صورت باز ببافید. این قسمت سر آستین رو من باز بافتم و کشباف زدم. خب با من همراه باشید. به راحتی میتونید برای هر سایزی ببافید. اگر حین بافت با مشکل مواجه شدید، با کمال میل پاسخگوی سوالات شما هستم. خب بریم سراغ آموزش. خب من دارم از نخ اوزه استفاده می کنم. یک نخ ضخیم هست و قلاب شماره 4.5. برای شروع کارم ابتدا نخ رو محکم می کنم روی قلاب و شروع می کنم به زدن زنجیره. ابتدای کار 6 تا زنجیره می زنم. 1 2 3 4 5 و 6. خب زنجیره ابتدایی رو به زنجیره انتهای بافتم بست میزنم به این شکل. الان ما یک حلقه داریم. برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنم که یک پایه بلند حساب میشه و کنارش 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. ببینید ابتدای کار 3 تا پایه بلند دارم. 2 تا زنجیره میزنم و 3 تا پایه بلند باز این قسمت میبافم. 1 2 و 3. خب ستاره ما باید 5 تا پر داشته باشه. ما باید 5 تا پر ستاره رو به این شکل کامل کنیم. توی هر قسمت 3 تا پایه بلند میزنم. 3 و 2 تا زنجیره به عنوان فاصله. ببینید من 3 تا پرش رو بافتم. 1 2 3. 2 تا پر دیگه شو ببافیم به این شکل. الان ببینید 1 2 3 4 5. 5 تا پر ستاره ما کامل شد. در انتها توی این قسمت که ما میخواییم بست بزنیم روی ابتدای بافت که بافت ما بسته بشه، اینجا به جای 2 تا زنجیره فاصله میام یک بافت پایه متوسط میزنم. نخو میندازم پشت قلاب. 1 2 3 و از روی سومین زنجیره از پایه اول یک پایه متوسط میبافم به این شکل. ببینید این فاصله پنجم هم کامل شد. خب برای شروع کار این قسمت 1 2 3 تا زنجیره میزنم که یک پایه بلند حساب میشه. الان توی این فاصله ها باید یک بافت وی شکل ببافیم. خب یعنی یک پایه بلند، 2 تا زنجیره، یک پایه بلند. حالا ابتدای کارمون ما به این شکل میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم که یک پایه حساب میشه. 2 تا زنجیره هم به عنوان فاصله و یک پایه بلند دیگه کنارش میبافیم به این شکل. توی هر رج بافت ما به این شکل شروع میشه. این یک بافت وی شکل هست. خب توی این قسمت روی سر پایه ها یک پایه میبافم. این پایه دوم و این هم پایه سوم. خب پایه های ما هم از گندمی بالای بافت هر پایه بافته میشه. خب من این 3 تا پایه رو بافتم. نخو میندازم پشت قلاب. ببینید رسیدم به این فاصله. توی این فاصله باز باید یک بافت وی شکل ببافم. گفتم یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند به این شکل. ببینید توی این فاصله هم یک بافت وی شکل بافتم. حالا این قسمت باز روی سر پایه ها گفتم گندمی بالای بافت رو میگیریم. پایه دوم
و پایه سوم. باز رسیدیم به این فاصله. توی این فاصله باز یک بافت وی شکل می بافیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره، یک پایه بلند به این شکل. الان ببینید. خب توی این قسمت هم کار تکرار میشه. روی سر پایه ها پایه می بافیم. توی این فاصله یک بافت وی شکل، این فاصله باز، این پایه ها باز روشون پایه می بافیم. توی فاصله بافت وی شکل و این قسمت هم روی پایه ها پایه بلندا رو تکرار میکنیم تا برسیم به انتها. خب رسیدیم به انتها. ببینید روی سر پایه ها پایه بلند بافتم و توی این فاصله ها بافت وی شکل. حالا به انتهای کار که رسیدیم، توی این قسمت روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنیم به این شکل. خب الان بافت ما باید از این فاصله روی وسط این بافت وی شکلمون شروع بشه. این قسمت یک بست میزنم، بافت رو انتقال میدم به این فاصله. الان این قسمت 3 تا زنجیره گفتم ابتدای کار به عنوان یک پایه و 2 تا زنجیره به عنوان فاصله و یک پایه بلند دیگه این قسمت میبافم. ببینید الان باز ابتدای کار یک بافت وی شکل داریم. این قسمت روی سر هر کدوم از پایه بلندامون پایه بلند میبافیم. هر تعداد پایه ای رو که داریم به صورت پایه بلند میبافیم. گفتیم بافت ما هم از گندمی بالای بافت هست. به این فاصله که رسیدیم بافت وی شکل تکرار میشه. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند دیگه و این کار تا انتها تکرار میشه. الان ببینید من 3 رج رو بافتم. خب شما توی هر رج به انتهای بافت که رسیدین روی سومین زنجیره از پایه اول بست میزنید. با یک بست بافت رو انتقال میدیم به وسط بافت وی شکلمون. بافت وی شکل رو میبافین و این بافت رو تکرار میکنیم تا به اون اندازه مورد نظر برسیم. حالا برای هر سایزی که خواستیم ببافیم اندازه مورد نظر ما چی هست؟ اندازه شما باید پشت گردن تا خط کمر بچه رو اندازه بزنیم و این بافت رو به اون پهنا ببافیم. خب حالا اگر برای بچه کوچیک خواستین برای بدو تولد در حد 25-26 سانتی متر کافیه. حالا برای 3 ماهه 27 تا 28، بعضا هم اگه بچه توپل باشه تا 30 سانتی متر. برای هر سایز بزرگتری که خواستین ببافین شما باید از پشت گردن تا خط کمر بچه رو اندازه بزنید. این قطر این پنزلی ما باید اون عددی باشه که از اندازه گرفتن خط کمر تا پشت گردن به دست اومده. خب شما برای هر سایزی که خواستین ببافین، حالا من سعی میکنم سایزهای متفاوت و مختلف رو توی قسمت توضیحات برای شما بنویسم. خب این بافت رو ادامه میدیم تا به پهنای مورد نظرمون برسیم. خب بافت من کامل شد. به اون اندازه‌ای که مورد نظرم بود بافتم. این پهنای قسمت پشت لباس است. این تیکه برای قسمت پشت لباس ما هست. خب الان یه موتیف دارین که 5 تا زل داره. 2 تا از این زل هاش میفته برای قسمت شلوار لباس ما و 2 تا از این تیکه ها برای قسمت آستین و این قسمت هم که برای کلاه لباس ما هست. حالا من اندازه میزنم. این تیکه‌ای که من بافتم اندازش چقدر هست؟ متر رو میذارم این قسمت. ببینید اندازه این تیکه تقریبا 26 سانتی متر هست. من دارم یه سایز کوچیک برای بدو تولد میبافم. شما اگر خواستین برای اندازه های بزرگتر باید تعداد رج های بیشتری ببافید. هر سایز بزرگتر شما باید 2 سانتی متر تا 3 سانتی متر رو پهن‌تر ببافین. حالا برای 3 ماه اگر خواستین ببافین تعداد رج های بیشتری میبافین که قطر این بافت شما تقریبا میرسه به 30 سانتی متر. خب این از تیکه پشت لباس ما. حالا برای تیکه جلو باید ما 2 تا تیکه این موتیف رو نصف کنیم و به صورت 2 تا تیکه ببافیم. چون قسمت جلو به لباس ما باز هست، سجاف داره، دکمه میخوره. به همین خاطر برای تیکه جلو ما باید به صورت 2 تا تیکه ببافیم. یعنی این موتیف رو ما نصف میکنیم و هر قسمت رو جدا میبافیم. حالا به چه صورت میبافیم؟ خب برای بافتن قسمت جلو گفتم از موتیفمون نصف میشه و هر تیکه رو به صورت جداگانه میبافیم. برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنم و زنجیره ابتدایی رو به زنجیره انتهای بافتم بست میزنم به این شکل. خب برای ادامه کار
3 تا زنجیره میزنن که یک پایه حساب میشه و کنارش 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2. خب ستاره ما 5 تا ضلع داره. برای قسمت جلو ما باید 2 تا از اضلاع این ستاره رو به صورت کامل ببافیم و یک ضلعش رو به صورت نصفه میبافیم. خب این ضلع اول هست که هر ضلع ابتدا از 3 تا پایه بلند تشکیل شده که من 3 تا پایه‌شو زدم. 2 تا زنجیره به عنوان فاصله و این قسمت ضلع دوم هم به صورت کامل پایه هاشو میبافم. یعنی 1 2 و 3. حالا ضلع سومی ما به صورت نصفه ببافیم. 2 تا زنجیره میزنم. هر ضلع ما گفتیم 3 تا پایه داره ولی برای ضلع سوم من یک پایه‌شو میبافم به این شکل. خب برای ادامه 3 تا زنجیره میزنم که یک پایه حساب میشه، قرار میگیره روی این پایه آخری. ببینید یک پایه بلند حساب میشه. بافت و برمیگردونم توی این قسمت که ضلع سوم هست و گفتیم به صورت کامل بافته نمیشه، به صورت کامل دیگه بافته نمیشه. اینجا به تعداد پایه ها اضافه نمیشه. حالا ببینید این قسمت اگر که من این ضلع برای ضلع سوم که میخوام به صورت نصفه ببافم، ببینید از این قسمت ما فقط این گوشش رو به تعداد پایه هامون اضافه میکنیم. این گوشه دیگه به تعداد پایه های ما اضافه نمیشه. این گوشه رو ما هیچ پایه‌ای اضافه نمی کنیم و فقط این گوشه برای ما اضافه میشه. حالا ما دقیقاً همین قسمتیم. ببینید ابتدای کار این وسط موتیف ما هست که هیچ پایه‌ای اضافه نمیشه. الان میرسیم به این قسمتی که فاصله 2 تا زنجیره هست. این قسمت باید بافت وی شکل رو ببافیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند دیگه. ببینید این قسمت یک پایه اضافه شد. حالا این بافت وی شکل یک پایه‌اش میفته برای این قسمت و یک پایه‌اش میفته برای این قسمت. یک پایه اضافه شد ولی ابتدای کار هیچ پایه‌ای من اضافه نکردم. حالا توی این قسمت روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. باز توی این قسمت باید بافت وی شکل ببافیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند. این قسمت باز روی سر پایه ها پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. این قسمت روی سر پایه یک پایه بلند میزنم. گفتن که این قسمت باید پایه های ما به صورت کامل بافته بشه، یعنی هر دو طرف باید به تعداد پایه های ما اضافه بشه. بنابراین روی پایه آخر یک پایه دیگه میبافم به این شکل. به تعداد پایه های ما اضافه شد. حالا این قسمت برای شروع رج بعدی 3 تا زنجیره میزنم، بافت و برمیگردونم. باز این قسمت روی پایه اول یک پایه اضافه میزنم، یعنی روی پایه اول 2 تا پایه قرار داره. روی این قسمت روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه میزنم. به این قسمت فضای خالی که رسیدیم بافت وی شکل و بافتش تکرار میکنیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره، یک پایه بلند و باز این قسمت روی سر پایه ها پایه بلند میبافم. باز به قسمت فاصله 2 تا زنجیره که رسیدیم بافت وی شکل میبافیم. یک پایه بلند، 2 تا زنجیره، یک پایه بلند و در انتها 2 تا پایه داریم که روی سر هر کدوم یک پایه بلند میزنیم. دیگه این قسمت در انتها گفتن که هیچ پایه‌ای اضافه نمیشه. الان ببینید این یک موتیف هست که برای قسمت پاچه شلوار هست و این هم موتیف ضلع دوم که برای قسمت آستین ها هست و این قسمت هم یقه لباس ما قرار میگیره که این قسمت این ضلع ما گفتیم به صورت نیمه میبافیم. حالا ببینید این قسمت هیچ پایه‌ای اضافه نمیشه. باز
این قسمت 3 تا زنجیره میزنم که این 3 تا زنجیره روی پایه اول قرار داره و یک پایه حساب میشه و میام از این قسمت روی سر این پایه ها پایه بلند میبافم. توی این قسمت بافت وی شکل بافتش تکرار میشه، یک پایه بلند، 2 تا زنجیره، یک پایه بلند و این بافت رو تکرار میکنم. این قسمت روی سر پایه ها پایه بلند میبافم، این قسمت بافت وی شکل بافتش تکرار میشه، باز این قسمت روی سر پایه ها پایه بلند میبافم و روی پایه آخر 2 تا پایه بلند، یعنی این قسمت باز یک پایه به تعداد پایه ها اضافه میشه. به این شکل ببینید روی پایه آخر 2 تا پایه زدم. حالا توی این قسمت برگشت باز اینجا 3 تا زنجیره میزنن که یک پایه حساب میشه و کنارش باز یک پایه میزنن که یک پایه این قسمت باز اضافه بشه. خب این بافت رو ادامه میدیم به اون اندازه‌ای که تعداد رج‌هایی که برای این موتیف اول بافتیم. خب این قسمت به این شکل ببینید این قسمت قرار میگیره و این بافت رو ادامه میدیم که به تعداد رج‌هایی برسه که برای موتیف پشت بافتیم. خب این قسمتی هست که یقه لباس ما هست که این قسمت هیچ پایه‌ای اضافه نمیشه دیگه و این 2 تا ضلع رو ما به صورت کامل میبافیم و این بافت رو ادامه میدیم که به پهنای موتیف اول برسیم. ما باید 2 تا تیکه از اینو ببافیم. خب من این 2 تا تیکه رو بافتم. ببینید این قسمت یقه لباس ما دیگه این قسمت قرار میگیره، این 2 تا تیکه ببینید کنار هم دیگه قرار میدیم، این ضلع ستاره ما هم کامل میشه. خب به این شکل روی موتیف پایینی لباس ما قرار میگیره که این قسمت دیگه سجاف باید ببافیم. یک رج ما به صورت پایه کوتاه یا پایه بلند میبافیم برای قسمت سجاف لباس ما. حالا قبل از اینکه من این تیکه رو قسمت سجاف ببافم، من میخوام این قسمت برای شلوار لباس 2 تا از این قسمت ها برای شلوار هست، پاچه شلوار هست که ما باید این قسمت کاملش کنیم. خب برای بافتن قسمت شلوار لباسمون این قسمت توی این گوشه نخ و بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و الان روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. به این شکل پایه های ما هم از این گندمی بالای بافت هست. خب این پایه ها رو میبافیم. پاچه های شلوار هر 2 تا پاچه به همین شکلی هست که من میخوام ببافم. هر 2 تا پاچه رو طبق همین روشی که الان من دارم میبافم بافتش رو کامل کنید. خب این قسمت روی سر پایه ها پایه بلند میزنیم تا برسیم به این قسمت. خب تا انتها بافتم به این شکل. این قسمت 3 تا زنجیره میزنم، بافت رو برمیگردونم و یک رج دیگه روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم به این شکل. تا انتها میبافیم. خب ببینید تا انتها روی سر هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند زدم. خب از رج سوم این قسمت 3 تا زنجیره میزنم و از رج سوم ما از تعداد پایه هامون کم میکنیم. نخو میندازم پشت قلاب. این پایه دوم و پایه سوم رو به صورت نیمه میبافم به این شکل و با هم دیگه یکی میکنیم. این 2 تا پایه با هم تبدیل شد به یک پایه. حالا این قسمت روی سر پایه ها پایه میبافم تا برسم به انتها. به انتها که رسیدم این 2 تا پایه هم با هم دیگه به صورت نیمه میبافم و با هم دیگه یکی میشه به این شکل و پایه آخر هم میبافیم. سه تا زنجیره میزنم، بافت و برمیگردم. توی رج برگشت هم کار رو تکرار میکنیم، یعنی 2 تا پایه ابتدایی رو با هم دیگه ادغام میکنیم. ببینید این پایه اول و پایه دوم گندمی بالای بافت رو میگیریم، به صورت پایه بلند نیمه میبافیم و با هم دیگه
یکی میکنیم به این شکل. باز روی سر پایه های بعدی هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. به انتها که رسیدیم 2 تا پایه انتهایی هم با هم دیگه ادغام میکنیم. این 2 تا پایه انتهایی به صورت نیمه میبافم و با هم یکی میکنم و روی پایه آخر هم یک پایه بلند میبافم. با 3 تا زنجیره میزنم و این کار رو تکرار میکنم. بافت و بر میگردونم و باز از ابتدا و انتهای بافتم از تعداد پایه ها کم میکنم و اینقدر این بافت رو ادامه میدن که تعداد پایه های ما برسه به 3 تا و در انتها این 3 پایه هم با هم یکی میکنیم. خب ببینید توی هر رجل از ابتدا و انتها 2 تا پایه ها رو با هم یکی کردم تا الان رسیدم به انتها. توی این قسمت 3 تا پایه دارم در انتها که این 3 تا پایه هم با هم دیگه یکی میشه. 3 تا زنجیره که پایه اول هست، این پایه دوم و این هم پایه آخر. به این شکل. خب به این شکل. خب شما قسمت های پاچه شلوار رو به این شکل میبافین. اگر خواستین هم انتهای پاچه شلوارتون باز باشه، شما در این قسمت 10 تا پایه یا به اندازه دور مچ، نصف دور مچ، چون 2 تیکه داریم ما، تعداد پایه هاتون دیگه از تعداد پایه ها کم نمی کنید و در انتها چند رجو به صورت کشواف میبافین برای حاشیه کشواف شلوارتون. ببینید من برای این تیکه، برای قسمت آستین کشواف بافتم. توی این قسمت به اندازه 1/2 دور مچ که برای من تعداد پایه ها باقی مون، دیگه از هیچ پایه‌ای کم نکردم و این قسمت رو به صورت کشواف بافتم برای دور مچ که 2 تا تیکه که روی هم دیگه قرار میگیره دیگه اندازه دور مچ میشه. خب این از قسمت پرها که به چه صورت باید کاملش کنید و بعد از اون میرسیم به قسمتی که باید کلاه لباس رو ببافید. شما این قسمت های پاچه شلوار و آستین ها رو کاملش کنید تا برسیم به قسمت کلاه. برای بافت کلاه ما به اندازه تعداد زنجیره‌ای که توی رج آخر، تعداد پایه‌ای که توی رج آخر برای ما بود زنجیره میزنیم. هر تعداد زنجیره‌ای پایه‌ای بود، ببینید این قسمت از این گوشه تا این گوشه هر تعداد پایه‌ای رو که ما داشتیم به همون تعداد زنجیره میزنیم، به اضافه 1 میکنیم. خب که من 19 تا پایه دارم، الان 20 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6. خب 20 تا زنجیره زدم. روی سر هر کدوم از زنجیره ها 1 پایه کوتاه می بافم تا انتها. به این شکل. خب تا انتها ما پایه کوتاه می بافیم. پایه کوتاه ها رو که بافتیم 3 تا زنجیره می زنیم و الان روی سر هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند می بافیم. به این شکل. خب ما تا انتها پایه بلند رو میبافیم و 1 رج دیگه پایه بلند میبافیم، یعنی 2 رج پایه بلند میبافیم. خب من 2 رج پایه بلند رو بافتم. 1 2. الان از رج سوم شروع میکنیم به کم کردن از تعداد پایه ها، شبیه قسمت پاچه شلوار که من بافتم. ببینید پایه اول 3 تا زنجیره روی پایه اول قرار داره و 2 تا پایه بعدی با هم دیگه ادغام میشه. به این شکل. روی سر پایه های بعدی هر کدوم 1 پایه بلند می بافیم تا انتها. به انتها که رسیدیم این 2 تا پایه انتهایی هم با هم دیگه یکی میشه. به این شکل. و پایه آخر رو می بافیم. و این کار تکرار میشه. این قسمت 3 تا زنجیره میزنم، بافت و بر میگردونم و باز 2 تا پایه ابتدایی رو با هم یکی میکنم.
به این شکل به صورت نیمه می بافم. پایه بعدی هم به صورت نیمه می بافم و با هم دیگه یکی می کنم و روی سر پایه های بعدی پایه بلند می بافم تا برسم به انتها. دو تا پایه انتهایی هم با هم ادغام می کنم و پایه آخر رو می بافم و به این شکل این کار رو اینقدر ادامه میدن که تعداد پایه های ما باز برسه به 3 تا پایه و اون 3 تا پایه رو با هم دیگه یکی می کنیم. خب شما این بافتم ادامه بدین که قسمت کلاه لباس ما کامل بشه و بعد از اون برسیم به قسمت، ببینید کم کردم و این پایه آخر رو میبافیم. برسیم به قسمت سجاف لباس که قسمت سجاف هم ببافیم. خب این شما این بافت ادامه بدین که کلاه ما کامل بشه. خب الان این قسمت کلاه من هم آماده شد. تعداد پایه هایی رو که روی یکی از اضلاع ستارمون داشتم زنجیره زدم، درج و همون تعداد پایه رو به صورت پایه بلند بافتم و بعد از اون از هر طرف ابتدا و انتها 2 تا پایه رو با هم یکی کردم و این بافت رو انجام دادم تا رسیدم به این قسمت انتهای بافتم. خب الان تیکه هایی که بافتیم رو روی همدیگه باید بذاریم، به همدیگه بست بزنیم و لباسمون رو شکل بدیم. خب این از تیکه هایی که من بافتم، این تیکه پشت لباس ما هست. این قسمت شلوار لباس که من از تعداد پایه ها کم کردم تا انتها. این قسمت آستین لباس من هست. این قسمت به اندازه 1/2 دوره مچ که رسیدم هیچ پایه‌ای کم نکردم و چند رجو به صورت کشباف بافتم چون میخوام آستین لباس من باز باشه. و این قسمت هم قسمت کلاه هست که کلاه هم تا انتها از تعداد پایه ها کم کردم. حالا ببینیم بلندی لباس ما چقدر هست. به این شکل متر رو میذارم به این گوشه، به این شکل متر رو میذارم و بلندی لباس رو ببینید تا این قسمتی که بلندی شلوار کشیده شده من متر رو میذارم به اندازه 58 سانتی متر بلندی این لباس هست. گفتم یه سایز کوچیک نوزادی هست. خب حالا این تیکه پشت هست. تیکه جلو که من به صورت 2 تا تیکه مجزا بافتم. ببینید این قسمت آستین هست که روی آستین قرار میگیره به این شکل که این قسمت که بس خورد آستین به اندازه دور مچ میشه. این قسمت هم قسمت شلوار لباس ما هست. این قسمت هم یک رج من به صورت پای کوتاه بافتم برای سجاف لباس من. خب حالا یه تیکه دیگهش هم به این شکل باید روی این قسمت قرار بگیره و این قسمت من یک رج برای شما نشون میدن که به چه صورت پای کوتاه میبافیم و این هم تیکه کلاه که قرار میگیره روی این تیکه کلاه به این شکل و دور تا دور رو بست میزنیم. بست که خورد دیگه کلاه شکل میگیره. حالا این قسمت من برای قسمت جلو که به چه صورت ما این قسمت به صورت پای کوتاه. حالا برای قسمت سجاف ببینید این قسمت جلو لباس ما هست دیگه. از این قسمت من نخ و بست زدم و روی سر پایه ها به صورت پای کوتاه می بافم. این قسمت بست که زدم یک زنجیره میزنم و همین قسمت یک پای کوتاه کنارش میرم توی پایه بعدی. توی پایه بعدی به صورت 2 تا پایه کوتاه به این شکل. پایه بعدی به صورت 2 تا پایه کوتاه و تا انتها این کار تکرار میشه. توی هر کدوم از این پایه بلندا 2 تا پایه کوتاه میزنم. ببینید به این شکل و تا انتها این کار تکرار میشه تا برسیم به این گوشه. خب ببینید من این جلو و پای کوتاه ها رو بافتم به انتها که رسیدم به این قسمت. چون میخوام این قسمت یکم حالت هلال بگیره یک زنجیره میزنم و یک پای کوتاه باز همین قسمت میبافم و الان رسیدیم به این قسمت سرشانه. روی این قسمت سرشانه تا این قسمتی که تا این گوشه‌ای که هنوز به آستین نرسیده این قسمتم روی هر کدوم از پایه ها یک پای کوتاه میبافم به این شکل.
پای کوتاه ها رو تا انتها بافتم به این شکل. این گوشه هم یک پای کوتاه میزنم، یک زنجیره میزنم و برمیگردم. خب الان میخوام یک رج دیگه پای کوتاه ببافم. روی سر هر کدوم از پای کوتاه ها این قسمت پای کوتاه میبافم. این قسمت سرشانه هست. خب این قسمت یک پای کوتاه، یک زنجیره، یک پای کوتاه این قسمت، چون میخوام حالت هلال بگیره، و باز این قسمت روی پایه ها پای کوتاه میبافم. خب الان من میخوام این قسمت جادکمه بزنم. ببینید برای زدن جادکمه این قسمت 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه و روی پایه سوم پای کوتاه میبافم. ببینید یه جادکمه درست شد. خب باز چند تا پای کوتاه میبافم. فاصله ها بین جادکمه ها از ابتدا تا انتها به یک اندازه باشه. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه رو میبافم. باز 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها میشه و روی پایه بعدی ببینید یک پایه کوتاه بافتم، یه جادکمه دیگه. باز 8 تا پایه میبافم. 3 4 5 6 7 و 8. باز 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها، پایه سوم پایه کوتاه و باز این کار تکرار میشه که این قسمت جادکمه بافته بشه. الان ببینید 1 2 3 تا دکمه برای من میخوره. خب تا انتها این پای کوتاه ها رو من میبافم. خب ببینید این سجاف هم تا انتها بافتم. ببینید این جادکمه های لباس من هست، به این شکل کنار همدیگه قرار میگیره. این کلاه لباس من هست که روی هم گذاشتم و الان دارم به صورت بست به همدیگه میبافم. این قسمت یقه لباس ما هست که به این شکل روی لباس برمیگرده، به این شکل که این قسمت هم که گفتم که این به صورت سجاف روی همدیگه قرار میگیره. ببینید این قسمت یقه لباس و این هم کلاه لباس ما. حالا این قسمت من دارم به همدیگه بست میزنم. دور تا دور رو به این شکلی که میبینید باید به همدیگه بست بزنید. خب نخ و بست میزنید. 3 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند کنارش. این قسمت روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میزنم. باز روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، 1 2 و 2 تا پایه بلند کنارش. 1 و 2 به این شکل روی پایه بعدی پایه کوتاه. باز آستینا رو روی همدیگه قرار میدیم و روی پایه بعدی ابتدا یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند کنارش. 1 و 2. الان ببینید به این شکل دور تا دور لباس رو با این بست به همدیگه بست میزنید. خب شما دور تا دور لباس رو بست بزنید. خب اینم از لباس ما. ببینید چقدر زیبا شده. دور تا دور رو من بست زدم. یه لباس بسیار زیبا و جذاب که میتونید برای هر سایزی ببافید. کلاه لباس رو ببینید چقدر زیبا شده. این هم یقه لباس. دوستان بعد از اینکه لباس شما آماده شد، بخار دادن لباس رو من فراموش نکنید که من نحوه بخار دادن صحیح لباس رو آموزش دارم توی کانال، میتونید ببینید و لباستون رو بخار بدید. خب امیدوارم که از آموزش امروز هم راضی باشین، ببافین و از بافتش لذت ببرید. خدا نگهدار.